هر شب من هر شب من در گوشه در گذشت استاد شجریان برای همه ایرانیان و برای همه دوستداران موسیقی در هر جای جهان که هستند فاجعه و ضایعه دردآور بود، ولی برای ما در استنفورد و گروه ایران شناسی این ضایعه دوچندان پردرد بود، به خاطر اینکه در 20 سال واپسین عمر پربارش استاد شجریان با دانشگاه ما و با گروه ایران شناسی همکاری و همدلی های فراوانی داشت. جایزه بیتای دانشگاه ما را دریافت کرد. برای دانشگاه ما کلاس هایی در زمینه موسیقی و آواز سنتی ایران تشکیل داد. چندین بار برای همکاران ما و دانشجویان ما سخنرانی کرد. به پاس همه این همدلی ها و همکاری ها و مهمتر از همه برای برشناسی از مقام بیبدیلش در هنر ایران و در موسیقی ایران و جهان این برنامه رو ما تدارک کردیم. در تدارک این برنامه دین ویژه‌ای به استاد شهرام ناظری دارم من و گروه ایران شناسی داره، برای اینکه از آغاز تدارک این کار ما رو راهنمایی کردند و همراهی کردند. و از همه دوستانی که دعوت ما رو برای شرکت در این برنامه پذیرفتن تشکر میکنم و از همه شما که با حضورتون امروز یا امشب اینجا و یا در آینده در هر شکل و مکانی که این برنامه رو تماشا میکنید هم متشکرم. همه با هم گامی برداریم برای بزرگ داشته آزاد مرد ایران دوست و مرد بزرگ هنر ایران. خوش آمدید. با صمیمانه ترین درودها، حسین حجازی هستم و برنامه امروز پنج شنبه 27 آذر ماه 1399 خورشیدی برابر با 17 دسامبر 2020 میلادی رو از این لحظه آغاز میکنم و جمعاً مدت 50 دقیقه در خدمتتون خواهم بود با مهمان ارجمند برنامه امروز که با گرفتاری های زیادی که داشتن در هفته های گذشته این توفیق رو نداشتم که در خدمتشون باشم، جناب دکتر عباس میلانی. مراسمی رو که هفته پیش شاهد بودیم در دانشگاه استنفورد و به طور زنده از رسانه های اجتماعی مختلف، یوتیوب، اینستاگرام و سایر رسانه ها و تلویزیون پارس پخش شد، واقعا این حق رو ادا کرد و این دینی رو که شاید همه ما داشته باشیم به این مرد بزرگ در این برنامه شاهد بودیم که به چه زیبایی و به چه خوبی
برگزار شد. شخصیت هایی که آمدن صحبت کردن یکی بعد از دیگری، تجلیلی که از این بزرگ مرد کردن واقعا همونطور که عرض کردم شایسته این شخصیت بود و غیر از این هم نمیشد توقع داشت. امروز مجددا فرصت شده که جناب دکتر عباس میلانی که در هفته های گذشته همین درگیر تدارک همین برنامه و برنامه های زیادی که در دست انجام دارن در دانشگاه استنفورد بودن، همونطور که عرض کردم نتونیم در خدمتشون باشیم، ولی خوشحالم که امروز این فرصت مجددا به دست آمده. سلام میکنم خدمتشون، سر تعظیم فرود میارم در مقابل اقداماتی که شخصا ایشون و هموطنان بزرگواری که امکانات مالی این کار رو فراهم میکنند. واقعا در طول مدتی که دکتر عباس میلانی تصدی این قسمت مربوط به فرهنگ ایران رو در دانشگاه استنفورد عهده‌دار شدند، ما بسیاری از هنرمندانی رو که در ایران امکان فعالیت نداشتند و کارهایی رو میتونستن ارائه بدن که واقعا جاودانی باشه، از قبیل کارهایی که در طول این مدت شاهد بودیم از جناب بیضایی که همواره اونجا در واقع ماندگار شدند و با همسر گرامیشون اقداماتی کردند و میکنن و به اصطلاح نمایشنامه‌هایی رو روی صحنه آوردن که واقعا جز این محیط فرهنگی در واقع با شهرت جهانی جای دیگه ای امکانش مخصوصا در مملکت ما نبود و این امکاناتی که در اختیار این مرکز قرار گرفته واقعا جای تحسین داره و من نمیخوام دیگه صحبتی بکنم. سلام میکنم خدمت جناب دکتر عباس میلانی و سپاسگزار از همه مراحمشون در طول نزدیک 35 سال، نمیدونم، اتفاقا داشتم نگاه میکردم برنامه هایی که باشون داشتم برمیگرده به حدود 30 سال پیش و این محبت رو داشتن و من واقعا سپاسگزارشون هستم. آقای دکتر سلام عرض میکنم خدمتتون. سلام از من قربان به شما و به همه بینندگان عزیزتون. از معرفی طبق معمول پرمهرتون خیلی متشکرم. برای من در خدمت شما بودن واقعا از روز اول، از همون 35 سال پیش تا الان همواره مغتنم بوده و هر بار که نمیتونم در خدمتتون باشم برای من یک فرصت از دست رفته است. امیدوارم بر من ببخشید. واقعا بدون تعارف میگم صحبت با شما، صحبت با جناب مهری و صحبت چند ماه اخیر و چند 15-20 سال اخیر هم چند باری با ایشون صحبت کرده بودم با آقای میبودی، واقعا برای من فرصت مغتنمی است. هر سه شما در کارهای خودتون در من آدم های برجسته و شخصیت های برجسته و کارهای برجسته داشتید و اینکه در دوران مهاجرت این کارها ادامه دادید و من تونستم هم صحبت شما باشم برای من یک فرصت بسیار مغتنم بود و ازتون متشکرم. خواهش میکنم. نه واقعا حقیقتشو میگم، میدونی من تعارف نمیکنم. به هر حال از همون بار اولی که با شما صحبت کردم معلوم بود که به قول بهقی پهنای کار چقدره و چقدر فضل و چقدر انصاف درش هست و بوده و به هر حال ارادت عظیمی به شما دارم. من ممنونم از نه خواهش میکنم. در مورد برنامه هم همونطوری که گفتید، هم جایگاه دانشگاه استنفورد مهم بود، هم کمکی که این دوستان به ما کردن، دوستانی که من در اونجا اسم بردم، برادران تسلیمی، خانم دریاباری، خانم حریری، البته حمید و کریستینا مقدم. ولی در عین اینکه اون امکانات وجود داشت، این برنامه بدون همکاری این اساتید که واقعا هر کدومشون در زمینه موسیقی و آواز ایران یک استاد به تمام معنا هستند. آقای شهرام ناظری از روزی که من فکر تدارک این کار رو با ایشون در میان گذاشتم هر گونه همکاری در ایران کردن
و کسانی که کمک کردن ما انتخاب بکنیم برای این کار و هر کسی که باشون تماس گرفتیم، به استثنای یه نفری که شرایطش در ایران امکان کاری بهش نمیداد، دعوت ما رو پذیرفتن و با حوصله و با دقت و با احترامی که به جایگاه اون مرد بزرگ داشتن کارهایی رو تدارک دیدن که اونطور که شما گفتید واقعا در خور اون مرد بزرگ برجسته است. از جناب صدیف و استاد علیزاده بگیرید تا استاد طلایی تا استاد درویشی تا استاد مرادی و بعد یکی از شاگردان آقای شجریان هم ماهیه تمام گذاشتن کار خانم داوودی. میزان وقتی که هر کدوم از این عزیزان برای این کار گذاشتن و بعد همکارای من در گروه که اینها رو جمع کردن و تبدیل به اون نوار کردن و من جدن کسانی که ندیدن توصیه میکنم به یکی از سایت ها برید، میتونید به سایت دانشگاه خود ما برید، یوتیوب، سایت یوتیوب دانشگاه ما برید، فیسبوک دانشگاه ما برید و در خیلی سایت های دیگه هم گذاشته شده، این رو ببینید. برای اینکه هم این افراد هر کدوم کاراشون برجسته است و هم جمعش یک تصویر خیلی زیبا و جالب و پرباری و پرملاتی از جایگاه استثنایی استاد شجریان به دست. من واقعا توصیه میکنم به همه هموطنانی که این برنامه رو شاهد هستن برن و مثلا از سایت خود دانشگاه استفاده بکنن. سخنرانی های فوق العاده جالبی که در مرکز صورت گرفته طی سالیان اونجا هست، ولی به خصوص این برنامه رو ببینن و ببینن که واقعا حق مطلب ادا شده در این برنامه نسبت به این مرد بزرگ. آقای دکتر میلانی، آیا از فرزندان زنده یاد شجریان دعوت نشده بود که در این برنامه شرکت بکنن و اگر دعوت شده بود آیا موانعی به وجود آمد که نتونن شرکت بکنن؟ قطعا ما یکی از فرزندانشون دعوت کردیم و امکانش براشون نبود و من کاملا درک میکنم. به هر حال در ایران مسائلی هست که حتما مد نظرشون بوده، ولی قطعا ما فکر میکردیم که حضور یکی از فرزندان مقتنم خواهد بود، ولی در این حال هم درک کردیم که اگر به هر حال به هر ملاحظه‌ای تصمیم بگیرن که این کار رو انجام بدن ما دعوت کردیم. خب ما شاهد بودیم که در ایران و به هنگام خاکسپاری زنده یاد شجریان رژیم مطابق معمول چه واقعا خباثت هایی رو به خرج نداد و تا چه حد جلوی مردم دوستدار این مرد شریف رو گرفتن و نگذاشتن و به هر حال اونجایی که مسلمه با حتی به اون شرایطی که اونجا ایجاد کردن مردم اهمیت ندادن و کار خودشون رو کردن و نشون دادن که تا چه حد به هنرمندان بزرگ خودشون احترام میگذارن. آقای دکتر فردوسی، آقای اجازی، در مورد فردوسی آقای شجریان و بارها به عنوان فردوسی موسیقی ایران ازش یاد کردن. بله. در مورد فردوسی میدونیم که وقتی میخواستن دفنش بکنن آخوند شهر من میکنه، میگه این از گبر تبلیغ کرده و نمیگذاره در به اصطلاح قبرستان مسلمان ها اونو دفن بکنن، فردوسی رو میبرن در باغ شخصی خود فردوسی دفن میکنن که اونجا الان همون محل مراجعه ایران دوستان و زبان دوستانه و استاد شجریان هم همونجا هست. به همین خاطر این کوردلی های آخوندی که میگه این مسلمون نیست یا اینجا دفنش نکنید اونجا دفنش بکنید، اینها توف سربالای خود اینهاست، هم جامعه و هم تاریخ قدر برجستگانش رو میشناسه. به طور قطع. آقای دکتر میلانی، برنامه های آینده مرکز چه خواهد بود و در مورد یک نکته دیگر رو من باید اشاره بکنم، این هست که همونطور که عرض کردم برنامه هایی رو که در دانشگاه استنفورد
و با همت مرکز انجام شده در دانشگاه طی سالیان که سالیانی که دکتر میلانی تصدی رو به عهده داشتن، الان به تدریج لااقل تا اونجایی که من شاهد هستم، شاید هم همش هست، داره در سایت دانشگاه استنفورد گذاشته میشه. نمایشنامه هایی رو که آقای بیزایی، واقعا این مرد شریفی که آرزوشون این بود که بتونن این آثار برجسته رو به نمایش بگذارن برای هموطنان ما، از این فرصت استفاده کردن و اونجا به مرحله اجرا در آوردن و یا الان هست در سایت یا به تدریج داره اونجا گذاشته میشه. و توصیه میکنم برید سخنرانی های آقای بیزایی رو بشنوید، عرض کنم کارهایی رو که اونجا انجام میشه، سخنرانان مختلف و برجسته‌ای که آمدن در طی سالیان اونجا سخنرانی کردن و واقعا یک گنجینه ای از اون چه که جمهوری اسلامی مانع انجام شده اونجا داره به وجود میاد. و واقعا همونطور که عرض کردم، من شخصا سر تعظیم فرود میارم در مقابل تمام کارهایی که دکتر میلانی دارن انجام میدن و کسانی که حمایت میکنن. آقای دکتر میلانی، این صحبت هایی که من کردم درست بود یا تصحیح میخواید بکنید روش؟ نه 100% تصحیح و تشکر میکنم، تصحیح که نه خیر حتما. و خیلی سخنرانی هست، از جمله دو تا سخنرانی خود استاد شجریان هست، یه گفتگوی من با استاد شجریان هست و اون همین در چند هفته اخیر چندین ده هزار نفر تازه بهش مراجعه کردند و دیدن، و خیلی سخنرانی دیگه. و در مورد آقای بیزایی هم، ما امسال داریم دهمین سال حضور آقای بیزایی رو در دانشگاه استنفورد جشن میگیریم. 10 سالی که ایشون اینجا تشریف دارن، 6 تا نمایشی است که از ایشون ما رو صحنه بردیم. یکی از نمایش ها مثلا خودش 10 ساعته. اینها هر کدوم واقعا کارهای خیلی گنده بودن که به همت ایشون البته روی صحنه رفته. و این نوید رو میتونم این دفعه به طور قطع بدم که در ظرف چند هفته آینده آخرین نمایش ایشون، یعنی 4 راه، به طور رایگان در سایت ما گذاشته خواهد شد و دوستان میتونن بهش مراجعه بکنن. خبرش رو هم از طریق آقای حجازی، هم از طریق سایت های خود دانشگاه و هم شاید دستگاه های دیگه من به اطلاع همیهنان عزیز خواهم رسون که بتونم اون رو تماشا کنن. نمایش واقعا درخشانی است و امید ما هست اینه که در این 1 سالی که داریم مراسم مختلفی از نشست‌های مختلف نشون دادن فیلم و اینها برای بزرگداشت 10 سال حضورشون در استنفورد برگزار کنیم، این نمایش‌ها رو یکی بعد از دیگری بتونیم به در اختیار علاقمندان بگذاریم. من 1-2 بار قبلا هم در برنامه آقای حجازی هم در برنامه دیگه گفته بودم که اینها به زودی در سایت ما خواهد بود، از تأخیرش پوزش می‌طلبم. ولی آقای بیزایی در مفهوم واقعی کمال طلبه، میخواد همه ی جزئیات اونچنان که خودش میخواد باشه و امکانات فنی پیدا کردن، مهندس صدا و این چیزایی که من تخصصی درش ندارم کار آسونی نبوده. ولی 4 راه به زودی و بقیه به تدریج. دکتر میلانی، میخوام از فرصت استفاده کنم از یکی دیگر از فعالیت هایی که در منطقه شما صورت گرفته، اقدامی که سرکار خانم حریری شروع کردن با اهدای بورس به این جوانان با استعداد ما که واقعا یک کار فوق‌العاده عالی بوده و فوق‌العاده الان رشد کرده و شما هم در اونجا واقعا از هیچ کوششی فروگذار نکردید. یک توضیح هم راجع به این موضوع بدید و این بورسایی رو که شروع شد و امروز فکر کنم تعدادش خیلی بیشتر شده و با کمک سایر هموطنانمون تونسته به یک جای بالایی برسه، این رو هم توضیح بفرمایید تا من بپردازم به بقیه سوالاتم. من دوباره به شما و به آقای مهری عزیز در گذشته دین عجیبی دارم، برای اینکه از روز اول
عملاً تنها راهی که ما برای معرفی این بورس داشتیم به ایرانی ها برنامه شما و برنامه مهری بود. ما با دو بورس شروع کردیم مثلا 15 سال پیش، دو تا بورس فکر کنم 4000 دلاری. امسال این بورس فکر کنم نزدیک 400 هزار دلار بورس داد و بالای در این سالها فکر کنم نزدیک به 1.5 میلیون دلار بورس داده شده به دانشجوان و دانشجوان تا سالی 10000 دلار، دانشجوانی که واجد چند شرط هستن، یه دانشگاه 4 ساله قبول شده باشن، معدلشون بالای 3.5 باشه، نیاز اقتصادی داشته باشن و به فرهنگ ایران نشون داده باشن که به فرهنگ و زبان ایران علاقه دارن. 10000 دلار قابل تمدید برای 4 سال و پارسال که مسئله ارز جدی شد ما برای اول بار و امسال هم دوباره ادامه پیدا کرده به کسانی که فوق لیسانس میخونند و مسائل مالی پیدا کردن به خاطر قطع ارز و به خاطر بالا رفتن قیمت به اصطلاح دلار، به اونها هم میتونیم کمک بکنیم. به همین خاطر دوستان من توصیه میکنم، استدعا میکنم اگر دانشجویی میشناسید که واجد این شرایط است بفرمایید به سایت بنیاد ISF Iranian Scholarship Foundation رجوع بکنن، تمام جزئیاتی که لازم بدونن اونجا هست و امیدوارم اونهایی که واجد شرایط هستن تقاضا بنویسن. ما هیچ کسی رو که واجد شرایط بوده در این سالها رد نکردیم. خانم حریری همواره من تنها نقشی که در این سالها داشتم عضو کمیته ای هستم که انتخاب میکنه، همیشه میگن که انتخاب بکنید دانشجو، اگرم پولش نباشه میریم یه جوری پول رو جمع میکنیم و این کار رو تا به حال کردیم و حتما در آینده هم میکنیم. خیلی از کسانی که بورسیه های اول ما بودن الان موفق های جامعه ایرانی هستند و دارن کمک میکنن به بورس برای اینکه این فرایند ادامه بده. و من یک موضوع دیگرم تاکید بگذارم روش و اون اینه که تقاضا میکنم، چون در گذشته ما شاهد یه همچین مسائلی بودیم، کسانی که اون خصوصیات و اون مشخصاتی رو که دکتر میلانی مطرح کردن ندارن به خودشون زحمت ندن، چون به هیچ وجه اگر اون شرایط وجود نداشته باشه نمیتونن اون به اصطلاح اساسنامه و مقرراتی که این مرکز وضع کرده با نهایت دقت رعایت میشه و مسئله پارسی بازی و اون مسائلی رو که ما همواره باش خو گرفتیم در گذشته اونا رو کنار بگذارید و بپردازید به همون مطالبی که عنوان شد و اون شرایطی که عنوان کردن دکتر میلانی. آقای دکتر میلانی، شقاوت و کارهایی رو که این رژیم طی بیش از 40 سال در مملکت ما انجام داده داره به یه حدی میرسه که دیگه صدای خیلی از نهادها و کشورهایی هم که سکوت کرده بودن و به خاطر منافع اقتصادی یا هر دلیل دیگری یک موضع جدی نمی گرفتن در مقابل این جنایات واقعا شروع کردن به اقرار کردن و اعتراف کردن و اقدام کردن. امروز شاهد اقدامی بودیم که اتحادیه اروپا به تصویب رسوند در اون مجمع عمومیش که در مقابل جنایاتی که جمهوری اسلامی میکنه بیسته و مسئله حقوق بشر رو مطرح کنه در مورد هموطنان ما. تا چه حد این موضوع رو جدی میبینید؟ فکر نمیکنید که خیلی دیر این اقدام شد و بعد روز به روز رژیم داره وقتی این اقدامات میشه بیشتر شدت عمل به خرج میده، کشتن یا ترور در واقع روح الله زم آخرین ضربه ای بود که به قامت مملکت ما و مسئله خبرنگاری و روزنامه نگاری و آزادی مطبوعات گذاشته شد.
و آزادی رسانه ها. چی فکر میکنید دکتر میلانی؟ من خوشحالم که اون بیانیه رو رادیو اروپا تصویب کرد. منم مثل شما فکر میکنم دیر بود، ولی به هر حال هر وقت شروع بکنن به کار مثبت و اگر پیگیری بکنن مثبت‌تر میشه. قبلا هم بعضی اعلامیه‌های شبیه به این صادر شده، بعد از یه مدتی فراموشش میکنن و شروع میکنن با این رژیم کاسبکاری و مراوده کردن. و این رژیم این درس رو متاسفانه از اینها یاد گرفته که سرصدایی میشه، بعد سرصدا میخوابه، بعد میتونن برن دوتا شهربند فرانسوی رو گروگان بگیرن، آلمانی رو گروگان بگیرن، استرالیایی رو گروگان بگیرن و محاوظه بکنن، جاسوساشون رو بگیرن، قاتلاشون رو بگیرن. اینها بایستی متوقف بشه و این بایستی به رژیم تفهیم بشه که این نوع آدم ربایی، این نوع جنایت، این نوع تهدید، این نوع قتل جایی در جامعه بین الملل امروز نداره و کشوری که انجامش بده باید تونش رو پس بده. اگر این کار رو 40 سال پیش میکردن، الان خیلی از هموطنان ما زنده بودن و شاید ما با یه ایران متفاوتی روبرو بودیم. رژیم از روز اول بناش رو بر تروریسم گذاشت، از روز اول رسما اعلام کرد که به کارلوس تروریست $5 میلیون حاضریم بدیم که بره شهر رو ترور بکنه. رسما در اون زمان مخالفینشون رو ترور کردن، رسما رفتن در اروپا، کسانی که باشون از بختیار بگیرید تا اویسی بگیرید تا الهی بگیرید تا رهبران جنبش کرد ایران بگیرید، هر روز هم شقاوتشون و هم پررویشون زیادتر شده. البته یه مقداری به نظر من در ماجرای آقای روح الله زم خامی خودش به اینها کمک کرد. تصور این که میشه رفت در عراق و از چنگال اینها در امان بود، برای کسی که به اندازه او این مسائل وارد بود، گمان غریبی است به نظر من. این ماجرای دیگه‌ای که ترکیه اتفاق افتاده و یکی از کسانی که در جریان مبارزات در این مورد به نظر من نیست، مبارزات جدایی طلب اعراب جنبش اهواز و اونا فعالیت مسلحانه میکردن، ولی با این حال رژیم کاری که کرده یه مقداری توانش مبتنی بر این بوده که ایشون فریب یک پرستوی دیگری رو خورده و اومده اینجا. ولی این که برای اول بار و اینا الان چند نفر رو در ترکیه کشتن دیگه، یا باز گول زدن بردن، برای اول بار ترکیه نوارش رو پخش کرد، نوار تمام از لحظه ای که اون پرستو و همکارش وارد ترکیه شدن. نمیدونم دوستان دیدن این نوار رو یا نه. خب اینو در مورد بقیه هم داشتن دیگه حتما، این دوربینا رو که امروز کار نگذاشتن، که 3 ماه پیش کار نگذاشتن، تا به حال اینا رو افشا نکرده بودن. اینکه الان فکر میکنم اونها متوجه شدن که رژیم دیگه حدی نمیشناسه و اگر ولش کنن فکر میکنه که ترکیه و بعدن اروپا و بعدن آمریکا هم ایرانه، که هر غلطی بخوان با ملت ایران بکنن، هر کسی رو بکشن، هر کسی رو حبس بکنن، هر کسی رو هر چی در روزنامه‌ها دلشون میخواد بهش بگن. باید در مقابلشون ایستاد. اینا تنها زبانی که میفهمن زبان قدرته. یعنی اگر اروپا، آمریکا، جهان از چین و روسیه نمیشه انتظار داشت، چینی که 1 میلیون مسلمان رو الان تو اردوگاه کار اجباری نگه داشته، یا روسیه‌ای که بلایی که بر سر چچن‌ها آورد واقعا شرم‌آوره، از اون نمیشه انتظار نگرانی برای حقوق بشر داشت. ولی اروپایی‌ها که میگن حقوق بشر براشون مهمه، آمریکا که دولت بایدن میگه حقوق بشر براش مهمه، دولت ترامپ میگه حقوق بشر براش مهمه، اینها به اندازه کافی در مقابل
این جنایات و این شقاوت و این پررویی هر روز بیشتر. میگم واقعا اینکه کسی که تحت حمایت دولت فرانسه است، هماهنده دولت فرانسه است، شما گولش بزنید بیارید، هنوز معلوم نیست که چجوری دولت فرانسه بهش اجازه داده از پاریس بره عراق، به اونا دروغ گفته، جزئیات چه هنوز نمیدونیم، هنوز نمیدونیم دفتر آیت الله سیستانی چه نقشی در این قضیه داشته. کدوم اون دفتر واقعا برای من خیلی عجیبه، اینکه آقای آیت الله سیستانی در این سالها خیلی سیاست دقیقی داشته که نشون بده با اینها نیست. امروز آقای دکتر نمیدونم شنیدید یا نه، بالاخره دفتر آیت الله سیستانی یه اطلاعیه داد که ما اطلاع نداشتیم و ما دعوت نکرده بودیم و در این مورد آنچه که گفته شده، خود جمهوری اسلامی هم این رو اعتراف کرده، ولی کوچکترین صحبتی در محکومیت این عمل جنایت بار مطرح نکرده و خود او هم صحبتی نکرده. در واقع نمایندش در ایران گویا کسی به اسم آقای شهرستانی، یکی از همین آیت الله ها اصلا بود، اون این صحبت رو کرده. من این رو امروز شنیدم که هنوز علامت سوال هست در مقابل سکوتی که تا الان شده بود و این صحبتی هم که شده هیچ در واقع گره رو باز نکرده. من این اعلامیه رو نشنیده بودم. شنیده بودم که یکی از نزدیکانش گفته بود به هر حال ایشون در ایران میلیاردها حق به اصطلاح مقلدی میگیره و اونو نمیخواد به خطر بیندازه، اگر اونی که خب واقعا غم‌انگیزه. آقای شهرستانی نماینده ایشون هستن و گویا دامادشون هستن، بندهای برای بستگی بایشون دارن. اون کافی نیست که ایشون بگه که ما خبر نداشتیم، باید دفتر ایشون بگه در خود اونجا و باید محکوم بکنه. و اینکه این شبهه وجود داره به نظر من قابل پذیرش نیست. دولت عراق باید ابعاد ماجرا رو روشن بکنه، همونطور که ترکیه روشن کرده الان و از این طریق سعی کرده براءت بجویه، عراق باید این کار بکنه و باید معلوم بشه که یعنی یه جایی هم خود آقای چیز کسی از طرف ایشون باید توضیح بده که چطور، یا فرانسه چطور فرانسه بهش اجازه داد که بره عراق. اصلا من تردید ندارم اگه فرانسوی ها میدونستن، به نظرم میاد که حتما میگفتن نرو. بله. چطور میشه؟ دکتر میلانی اشاره کردید به پررویی این رژیم. رئیس جمهور آخوندی میگه من نمیدونم چرا اینقدر برای یک همچی فردی سر و صدا رو انداختن، قوه قضاییه مستقل هست و عمل میکنه و اینقدر سر و صدا واسه چیه؟ یعنی برای اینها اون وقاحتی که دارن و شقاوتی که دارن انگار که خب کشتن آدم ها و اینا یه چیز خیلی پیش پا افتاده و عادی است. چیه نظرتون؟ اما وقاحت آقای روحانی و بلاحتش، در اینکه فقط وقاحت نیست، بریاکاریش. ببینید وقتی که آقای خمینی به پاریس رفت، رسمن یه مجموعه 800 صفحه از اسناد گروگانگیری در اومده و بعضی از این اسناد به رابطه آمریکا با آقای خمینی قبل از اینکه برگرده ایران و اینا اشاره میشه. وقتی آقای خمینی میاد، خب دولت فرانسه رسمن در واقع بهش اجازه میده که اونجا فعالیت بکنه. اول میگم فعالیت نکن، بعد فعالیت میکنه، بهش میگن ادامه بده، کاری نکن. یه بار میرم به دیدارش، میگن که ما به شرط تو رو قبول کردیم اینجا بیایی که فعالیت سیاسی نکنی. گفته خب اگه نمیخواید من میرم. گفتن نه بمون، فعالیتت هم بکن. و بعد آقای خمینی از ژیسکار دستان رسما تشکر میکنه به خاطر حمایتش. چطور در اون زمان حمایت کشورهای غربی از آقای خمینی و از دیگر مخالفین شاه در آمریکا و اروپا، چطور در اون زمان اینکه
رسانه‌های غربی بیانیه‌های آقای خمینی رو پخش می‌کردن، اینها نشان آزادی بود. حالا نشان اینه که چون روحانی گفته که حتما نشونه برای اونا کار می‌کردن، این همه دفاع می‌کنن. این به یک روایتی اولین روزنامه‌نگاری است که اعدام شده. من آقای زم رو کارای روزنامه‌نگاریش رو واقعا خیلی دنبال نکردم و مهم نیست اصلا. مهم این که ما او رو به عنوان روزنامه‌نگار خوب بشناسیم یا نه مهم نیست. روزنامه‌نگاره. شما به عنوان روزنامه‌نگار اینو گرفتی میگه تبلیغ چیز کرده. اگر تبلیغ خشونت کرده حتما در اون زمینه اشتباه کرده، ولی کار عمدش افشای شما بوده، افشای دفتر آقای خامنه‌ای بوده، افشای رابطه آقا مشتبه با مسائل مالی بوده. آیا تعجیلی که در کشتنش بود ربطی به تلاشای آقای مشتبه داره برای اینکه قدرت رو قبضه کنه بعد از اینکه پدرش میره؟ چرا انقدر عجله داشتید؟ میدونید آقای اسمالا نمیرم چیز بکنن، یه نفری رو به جرم فساد، همین جرمی که همین جرم قضایی که آقای روح الله زم رو که اسمش هم عوض کردن، وقاحت رژیم رو ببینید، برای اینکه روح الله نماشه نیما شده، حالا روح الله زم رو با عجله عجیبی اعدام میکنن، ولی اون کسی که به یه روایتی 18 میلیارد دلار پول ملت ایران خورده 3 سال پیش حکم اعدام داره. من با حکم اعدام کلن مخالفم، این رو عرض میکنم، ولی میبینم که چقدر ریاکارانه میکنه. نوید افکاری رو میبینم چجوری کشتی، این رو میشه دید. به پدرش که آخونده دروغ گفتید که به پسر نگه که فردا میخوان اعدامش کنه. از چی میترسیدید که انقدر عجله داشتید؟ اون وقت همه اینایی که من میدونم حتما آقای روحانی هم میدونه، بیشتر هم میدونه. بعد میاد میگه که من استنباط، من عجیبه برام، این حتما نشون میده که استنباط من اینه که این حتما برای اونا کار میکرد. شما همین استنباط در مورد آقای خمینی هم داشتی؟ فرق که نمی کنه که یک کسی اومده در یک مملکتی فعالیت اقتصادی میکنه، میگه براندازی میکرده، مگه آقای خمینی اونجا اون زمان حکم براندازی نمیداد علیه شاه که متحد گنده فرانسه؟ حالا صحبت این هست که شکنجه هایی رو که تحمل کرده روح الله زم، افرادی رو در واقع لو داده که امروز باز در خبرها بود که حالا لابد اینا میخوان یه سری دیگه آدم ها رو اعدام بکنن، که البته اگر از خودی هاشون باشه فکر نمی کنم مسئله ای باشه، و به هر حال خودی و ناخودی هست دیگه در این رژیم. حالا باید ببینیم که دوباره لیست کسانی رو که میخوان بکشن به کجا میرسه. آقای دکتر میلانی، در مورد عکس العملی که دیروز و روزهای قبل طی مدت زمانی که گفته شده که آقای جو بایدن رئیس جمهور آینده امریکا خواهد بود، عکس العمل ها فوق العاده جالب و به تمام معنا آخوندی بوده. میخواستم نظرت رو در مورد صحبت های نه دو پهلو، چند پهلوی هم آقای روحانی هم رهبر عالی قدر بشنوم. حالا صحبت های آقای روحانی که خیلی جدی نیست واقعا، بیشتر تبدیل به فکاهی شده و تبدیل به یک کمدی تراژیک شده، چون فکر میکنه حرفای مهمی داره میزنه و با یک قاطعیت و با یک صلابتی حرف میزنه، ولی کسی حرفش رو به جد نمیگیره، برای اینکه همه فکر میکنن دولتش سخت مستعجله، وقتی هم که مستعجل نبود کاری در واقع نبود، قدرت دست سپاه بود و قدرت دست آقای خامنه‌ای بود. ولی صحبت‌های آقای خامنه‌ای جالبه، برای اینکه میدونید به هر حال شایعات زیادی بود در مورد بیماری جدی ایشون، در مورد اینکه حتی شایعه بود که شاید فوت کردن، و برای اینکه اون شایعات رو یه جوری
خاموش بکنن یا آروم بکنن، در واقع آوردنشون سخنرانی بکنه در مورد سالگرد کشته شدن آقای سلیمانی که سالگردش هم نیست، سالگردش تا دو هفته دیگه است، ولی اونقدر برای این که بیاننش عجله داشتن. و صحبتش شگفت انگیزه به نظر من، در شرایطی که کرونا داره در ایران بیداد میکنه، من نمیدونم ارقام آمارش رو دنبال میکنید، حتی ارقام آمار رسمیش واقعا غم‌انگیزه، در واقع مملکت رو به حال خودش واگذاشتن که ببینن چقدر کشته میشن، یه جوری ایمنی گله‌ای درست بشه در شرایطی که وضع اقتصادی وحشتناکه، تورم هر روز جان مردم رو بیشتر به ستون میاره. یه سری شعار کلی داد، قوی باشید، متحد باشید، به دشمن اعتماد نکنید، و یک جو مسئولیت برای وضع مملکت نپذیرفت. یه جوری صحبت کرد انگار هیچ ربطی در این قضیه نداره، اقتصاد مقاومتی راه حل ماست. واقعا 60% اقتصاد مستقیم دست خودش و سپاهه. خب شما چرا این اقتصاد مقاومتی رو در شرکت‌های خودتون نکردید؟ شرکت‌های وابسته به بیت و وابسته به سپاه و اینا که از بابت فساد اقتصادی الان اون جاهایی که پرونده ها رو شده واقعا مثل گتاه‌طریق عمل میکنن. یعنی یک گسست اساسی بین واقعیت جامعه و اون نگاه آقای خامنه‌ای در این سخنرانی بود، و وخامت حالشون به نظر من کاملا معلوم بود، هم از نحوه صحبت کردنشون، هم از نفس کشیدنهای آشکارا نامنظمشون، و بعد از تعداد دفعاتی که باید به یادداشتاشون نگاه میکردن که این کلمات قصار رو، این شعارهای تکراری رو تکرار بکنن. یعنی واضحه که حالش خوب نیست، ولی واضح هم هست که به نظر من گسست یک اساسی با جامعه داره. کوچکترین اشاره به این که آقای فخری زاده رو زدن نکرد، در شرایطی که داره مثلا در مورد قتل آقای سردار بزرگ رو بدکنی، سردار دیگر رو همین سه هفته پیش تو تهران زدن، یک اشاره به اون نکرد، یک اشاره به این که این به هر حال این حفره های اطلاعاتی کجاست، اینا انتهایت از کجا دادن. خود آقای زم از دفتر شما این اطلاعات رو از کجا در آورد؟ من توی یکی از این سایت ها می دیدم که نامه شکایت و تهدیدی که آقای لاریجانی به خامنه‌ای می فرسته وقتی که شروع میکنن بهش فشار آوردن و بیرونش میکنن و دخترش رو بازجوی ازش میکنن، یه نامه خطیه و این نامه نسخش به آقای زم رسیده بود و اون پخشش کرده بود. خب یه کسی تو بیت شما با این رابطه داشته دیگه، اون کی بوده؟ چی از این مسائل واقعی، وضع اقتصاد مردم، وضع فاضلاب خوزستان، وضع کارگران اعتصابی، کارگرانی که ماه‌ها حقوق نگرفتن، انگار نه انگار، قوی باشید، متحد باشید، به دشمن اعتماد نکنید، از تحریم‌ها پرهیز بکنید. بله، تحریم‌ها رو میگه خودمون باید درست بکنیم. بله. میبخشید من حرفتون رو قطع نکرده باشم. نخیر، خواهش میکنم. آقای دکتر دیدانی، چند دقیقه فرصت مونده به پایان برنامه. بسیاری از هموطنان ما که به خصوص در همین شهر ما و در خطه کالیفرنیا هستند، اقتدار آقای پرزیدنت ترامپ رو در مقابل جمهوری اسلامی می ستایند و می ستودند و الان بسیار نگران و ناراحت هستند که جو بایدن رئیس جمهور 46مین رئیس جمهور امریکا خواهد بود، و البته در اون ور معرکه هم که هنوز
دفتر و سخنگوی آقای ترامپ معتقده که تقلب شده و رئیس جمهور واقعی آقای ترامپ هست، که بعد از تمام کسانی که آمدند و تبریک گفتن به آقای جو بایدن دیگه اون موضوع منتفیه. تا چه حد این تصوری رو که در بین این هموطنان بود و ما هم بسیار نامهربانی شنیدیم از طرف کسانی که ما جز پخش خبرهای روز و اظهار نظر رسانه‌های مختلف مطلب دیگه رو عنوان نکرده بودیم راجع به آقای ترامپ و ما رو توفلن کردن که در واقع دشمنی میکنیم با آقای ترامپ، که البته دشمنی بنده و امثال من نمیدونم محلی از اعراب نداره در کل قضایا، ولی خب این تصور بوده و هنوز هم هست. نظرتون چیه؟ ما 2-3 دقیقه بیشتر وقت نداریم آقای دکتر، اگه خلاصه بفرمایید. ولی من فکر میکنم از یه بابت حرف درسته. در میان رؤسای جمهور هیچ کسی به اندازه ترامپ اینها رو تحت فشار قرار نداد، منتها برخلاف گمان این دوستان کسی که خیلی نزدیک به ترامپ اینها رو تحت فشار قرار داد اتفاقا باراک اوباما بود. اوباما بود که چین و روسیه رو هم آورد روی اون برنامه تحریم و اونها رو مجبور کرد که در واقع اون قرارداد برجام رو امضا بکنن. ولی در این که فشار آورد و در این که اینها رو مستعسل کرد و در این که اینها رو ضعیف کرد، به نظر من شکی نیست. اونجایی که طرفدارای آقای ترامپ به گمان من اشتباه میکنن اینی که فکر میکنن که این کار رو تا آخر حاضر بود انجام بده و مسئلهش برانداختن اینها بود. اون به نظر من اصلا روشن نیست. مسئلهش بر سیاست خودش بود، مسئلهش منافع آمریکا بود، مسئلهش همدلی و همراهی با اسرائیل بود. اگر میتونست با برای منافع خودش، انتخابات خودش با اینها کنار بیاد، بر اساس حرفای خودش میگم، اینا اساس احتیاجی به استنباط نیست، من فکر میکنم کنار میومد. یعنی دوستان آقای ترامپ اون قسمت اول رو میگن و قسمت دوم رو فراموش میکنن. منتقدین آقای ترامپ هم اون قسمت اول رو نمیپذیرن، فقط به قسمت دوم استناد میکنن و اینم اضافه میکنم به صدمه ای که آقای ترامپ با این حرفایی که همین چند هفته اخیر زده به دموکراسی زده. به نظر من این شک کردن در فرایند انتخابات آمریکا، انتخابات آمریکا یکی از مهمترین، اگر نگیم مهمترین رکن دموکراسی در آمریکا است. این که شما بگید تمام کشور یه جوری هر کی به من رأی نداده رأیش تقلبی بوده، زیان خیلی اساسی به بنیاد دموکراسی میزنه. آقای دکتر میلانی، بی نهایت سپاسگزارم از شرکتتون در برنامه. امیدوارم در آینده نزدیکتر بتونم در خدمتتون باشم. براتون آرزوی موفقیت بیشتر و خدا قوت بده بیشتر میکنم و مجدداً ازتون تشکر میکنم. از بینندگانی که با ما بودید متشکرم و از علی عزیز که زحمت کارگردانی برنامه رو مثل همیشه به عهده داره و به بهترین صورت این برنامه رو هدایت میکنه. تا فرصتی دیگر و برنامه دیگر، روز و روزگار به شما خوش.